سلام. توی این قسمت میخوایم در مورد تله استحقاق یا حق به جانب بودن و کنترلگر بودن صحبت بکنیم. این تله یکی از شایع ترین تله‌هایی هستش که منجر به یه رابطه تاکسیک یا سمی میشه. بنابراین ابتدا ویژگی‌های کلی این تله رو، اون 5 تا ویژگی اصلیشو میگیم و بعد اینکه یه رابطه با همچین آدمی چجوریه، چه شکلیه، چرا تاکسیکه. 5 تا ویژگی هم اینجا میگیم و نهایتا اینکه باید با همچین رابطه و همچین آدمی چی کار کرد. پس با ما همراه باشید. خب من دکتر عارفیان هستم و به 12مین قسمت از مجموعه اعماق ناشناخته روان خوش اومدید. احتمالاً متوجه شدید که چیدمان این قسمت یه مقدار تغییر کرده. دلیلش هم اینه که افرادی که خودشون تله استحقاق دارن هیچ موقع به روانشناس مراجعه نمی کنن و احتمالاً اگر شما همین قسمت رو یا هر مطالب آموزنده دیگری در مورد این تله رو براشون بفرستید، بعد از دیدن 2 دقیقهش برمیگردن به شما میگن این مزخرفات چیه دیگه، بیا خودم بهتر از اینو بهت یاد میدم. اما اونایی که با این افراد در رابطه هستن در معرض بیشترین آسیب قرار دارن. به همین دلیل چیدمان این قسمت رو یه مقدار به هم زدیم. نشانه های تله استحقاق چیه؟ یعنی توی روابط بین فردیمون اگر ببینیم یه نفر چه مدلی رفتار میکنه، باید احتمال بدیم که اینجا تله استحقاق وجود داره. 5 تا ویژگی یا نشانه رو میخوام بگم که خب مسلماً 5مینش ناراحت کننده ترین و تابلو ترینش هم هستش. اولیش حق به جانب بودن. این مدلی که همیشه حق با منه، حتی در مقابل یه فکت علمی، قوانین بین فردی و اجتماعی، باز این آدم معتقده که همینی که من میگم درسته، این مدلی باید رفتار کنیم، این مدلی باید زندگی بکنیم. دومینش پرتوقع بودنه. پرتوقع بودن توی آقایونی که این تله رو دارن این مدلیه که انگار باید همه زندگیت رو وقف این آدم بکنی، همه جوره در خدمتش باشی و هیچ وقت هم کافی نیست، هیچ وقت راضی نمیشه. توی خانم هایی که این تله رو دارن ممکنه یه مقدار جنبه احساسی داشته باشه، یعنی هر چقدر ابراز علاقه بکنی، ابراز محبت بکنی، باز هم این خانم راضی نمیشه و احساس میکنه همچنان تو به اندازه کافی اون رو دوستش نداشتی یا ابراز علاقه نکردی. سومین نشانه سرزنش کردن، بلیم کردن دیگران و مسئولیت ناپذیری. یعنی از یه طرف هر مشکلی پیش بیاد، هر اتفاق ناگوار بیفته، همه مقصرن، تو مقصری، جامعه مقصره، قوانین مقصره، اصلا این دنیا مقصره، اما من مقصر نیستم، تقصیر من نبوده. خب این یه قسمتش. و سرزنش هم میکن، تقصیر تو بود، تو نباید این کارو میکردی، این مدلی. و از اون طرف خودشون هم مسئولیت پذیر نیستن. یعنی به صورت کلی خیلی آدمای اهمال کاری معمولاً هستن، آدمایی که کار خودشون دقیقه 90 انجام میدن، مسئولیت‌های خودشون رو نمیپذیرن. خب و 4مین نشانه کنترلگر بودن. این میتونه به 2 حالت، باز یه جورایی مثل اون پرتوقع بودنه، میتونه 2 حالت داشته باشه. یکی کنترلگر بودن عملی که خب از مدل لباس پوشیدن تا بیرون رفتن، با کی داری بیرون میری و وقت میگذرونی، تا اینکه هر جا میری به من بگو، این کنترلگری عملیشه. و دومیش احساسی، اینکه این مدلی تو باید با من باشی، این مدلی باید ابراز احساسات بکنی. ببین یه رابطه خوب اصلا اینه، یه مقدار این مدلی اینجوری هم حرف اینه. کلن افرادی که تله استحقاق دارن خیلی خوب حرف میزنن و خیلی خوب خودشون رو پرزنت میکنن. و 5مین نشانه خشم هست و عصبانیت. همون قدری که این افراد مسئولیت ناپذیر هستن، حق به جانب هستن و پرتوقع، اگر اتفاقها، دنیا، رفتار شما به عنوان فردی که در کنار این فرد هستید اونجوری که میخوان نباشه، خشمگین میشن، از کوره در میرن، ناراحت میشن. و خب این وسط مقصر این خشمشون هم کیه؟ خودم؟ ابداً. طرف مقابل، جامعه، دنیا، هر کسی به جز من. و این خشم رو به اون فرد حالا
یا بروز میدن به صورت عملی، یا تبدیل میشه به اون خشم پنهانی که میره تو اون قالب قهر کردنه و محل نذاشتنه و یه جوری که حالا باید بریم ناز اون فرد رو هم بکشیم. خب تا اینجا اگر فکر میکنید این قسمت برای شما یا دیگران میتونه مفید باشه، لطفاً کامنت بذارید، لایک کنید، سابسکرایب کنید و از این کارها که افراد بیشتری هم بتونن ببینن و ازش استفاده بکنن. بریم سراغ این که این تله تو رابطه چه مدلی میتونه باشه. میخوام 5 تا ویژگی از رابطه های مبتنی بر تله استحقاق بگم که هر چی پیش میریم فاجعه بارتر میشه. اولین ویژگی، زبان ابراز علاقه این افراد با درد همراهه. حالا این درد میتونه درد فیزیکی باشه، مثلا محکم در آغوش گرفتن، نمیدونم دستو اینجوری محکم فشار دادن، یه همچین مدل ابراز علاقه هایی، یا اینکه یه درد روانی باشه، یعنی مثلا بد و بیراه میگه، تحقیر میکنه، سرزنش میکنه و در کنار اون آدم یه حس حقیر بودن به شما دست میده و اصلا این خودش مدل ابراز علاقشه. دیدید مثلا میگن این دوستت داره که داره بد و بیرابط میگه، یه همچین مدلی. دومین نشانه، از یه طرف این افراد مسئولیت پذیر نیستن، همیشه کلی کار عقب افتاده دارن که دقیقه 90 باید بهش میرسیدن، و از اون طرف پرتوقعن. یعنی شما وقتی وارد یه رابطه با همچین فردی بشید یا اگر در همچین رابطه‌ای باشید، میبینید مسئول 1001 کار اون فرد شما شدید. یا باید بهش کمک کنید یا یادآوری کنید یا همراهیش بکنید و ناخواسته واقعاً شمایید که دارید یک قسمت بزرگ از بار کارهای اون رو به دوش میکشید. اما قرار وضعیت بدتر بشه. سومین ویژگی، حق به جانب بودن. یعنی هر چقدرم که شما این کارها رو انجام بدید برای اون فرد، از خواسته های خودتون کوتاه بیاید، از کارهای خودتون کوتاه بیاید، به اون فرد توجه بکنید، طبق میل اون فرد انجام بدید، زندگی بکنید، احساس بکنید، همیشه این مدلیه که خب باید همین کارو میکردی، وظیفت بوده. اصلا شاید حالا این کلمه وظیفت بوده گفته نشه، اما پشت این برخورد اینه که خب تو وظیفت رو انجام دادی دیگه، و هیچ وقت اون مدلی از شما تقدیر و تشکر به عمل نمیاد که زحمت کشیدی، که در کنار من بودی و کمکم کردی. قراره از این یه مقدار بدتر هم بشه، چون چهارمین ویژگی توی این روابط کنترلگر بودنه. خب کنترلگر بودن میتونه انواع مختلفی داشته باشه، اما چیزی که خود من در مراجعینم بیشتر دیدم، کنترلگر بودن روی بیرون رفتن، با کی امرار معاش میکنی، چه لباسی میپوشی، چجور میخوای وقتتو بگذرونی، این آدم کیه، چرا من نمیشناسمش. این جنس از کنترلگر بودن توی این رابطه خیلی زیاده. اما فراتر از اون، این افراد چون فکر میکنن همه چیزو خودشون میدونن، خیلی هم خوب میدونن، این مدلی هستن که خب باید به حرف من گوش بدی و اگر گوش ندی خشمگین میشن، ناراحت میشن. بدترین قسمت یه رابطه مبتنی بر تله استحقاق سرزنش شدن هست. هر اتفاقی بیفته شمایید که مقصرید. حتی اگر اون فرد ناراحت بشه شمایید که مقصرید. حتی اگر کارهاش خوب پیش نره شمایید که مقصرید. مشکلی توی رابطه پیش بیاد شمایید که مقصرید. همه اینا رو که بذاریم کنار هم میتونیم به اون نمای کلی این رابطه برسیم. واقعا مثل یک منجلاب میمونه، مثل یه تله میمونه که هر چقدر بیشتر تلاش میکنیم توی این رابطه همه چیزو خوب بکنیم بیشتر غرق میشیم. هر چقدر بیشتر تلاش میکنیم اون فرد بیشتر به این سمت میره که خب تو وظیفت تلاش بکنی، باید تلاشت هم بیشتر کنی، هنوز ازت راضی نیستم. هر زمان مشکلی که پیش بیاد اون فرد به این سمت میره که تقصیر تو بود، دیدی وظایفتو خوب و درست انجام ندادی. واقعا یه منجلابی میمونه که آدم اگر بخواد خودش رو ثابت بکنه، بخواد بهتر باشه، بهترین خودش توی اون رابطه باشه، رابطه رو بسازه، دائما گیر میکنه.
مثل این تله هایی میمونه که از این تله داری میری توی یه تله بدتر و شدیدتر. خب حالا چه کار کنیم؟ توی یک همچین رابطه تاکسیکی چه کاری ما میتونیم انجام بدیم؟ قانون کلی روابط تاکسیک پایان رابطه است. جلو ضرر رو هر موقع بگیریم سوده. هر چقدر هم سخت، اما سختی پایان یه رابطه تاکسیک کمتر از سختی ماندن تو اون رابطه هست. اما متاسفانه هر چقدر هم که این راهکار خوب و قشنگ باشه همیشه عملیاتی نیست. ممکنه اون فردی که این تله رو داره عضوی از خانواده ما باشه، ممکنه مسئول و مدیر ما باشه در مکانی که کار میکنیم، و یا ممکنه رابطه ما به گونه‌ای باشه که هنوز آمادگی پایان دادن به اون رو نداریم. تو همچین شرایطی باید چیکار کنیم؟ درسته که داریم در مورد یه اسچیما صحبت میکنیم، یه طرحواره، و طرحواره ها در ظاهر نفوذناپذیرن اما تغییر ناپذیر نیستند. بنابراین اولین کاری که باید انجام بدیم، اگر اون راهکار کلی رو نتونستیم انجام بدیم، این هستش که در زمین این فرد بازی نکنیم. سلاح این فرد برای این که شما رو توی این تله رابطه گیر بندازه و به شما فرصت بیرون رفتن از این تله نده چیه؟ همیشه شما مقصرید، شما مسئول هزار و یک کار هستید، ضعف از شماست، بدی از شما، تو باید تلاش کنی خودتو درست بکنی. خب و اون کنترلگر بودنه. باید از این احساس ها بیایم بیرون. اجازه ندیم این احساس ها اون چیزی باشه که بر ما غلبه پیدا میکنه. توی ایدئال ترین رابطه هم وقتی که یک انسان، یه انسان کاملا سالم احساس کنه مشکل از منه، کاملا طبیعیه که میگه خب تلاشمو بیشتر کنم که این ضعفم رو جبران بکنم. این اتفاقیه که دقیقاً توی این تله میفته و فردی که این تله رو داره هوشمندانه این رو به شما القا میکنه که مشکل از تو هست، تو باید خودتو درست کنی و اگر خودتو درست کنی ما به یک رابطه ایدئال و عالی میرسیم. پس اولین کاری که میکنیم توی این زمین بازی نکنیم. مشکل از تو نیست، زیر بار مسئولیت های اون فرد نرم، خودم رو فدای اون فرد نکنم، آزادی، هویت و استقلال خودم رو فدای باید نبایدهای اون فرد نکنم. البته کم به کم، گام به گام. یکی از کارهایی که میتونیم انجام بدیم اینه که از مدل ابراز علاقه‌ای که از اون فرد دریافت میکنیم اگر ناراحت کننده است اینو بهش بگیم، یا هر چیز دیگری که ما رو ناراحت میکنه اینو بهش بگیم. همین جوری که در زمین اون فرد هم سعی کنیم زیاد بازی نکنیم. اگر همه این کارا رو انجام بدیم میرسیم به راهکار سوم، اون مرز نهایی. اون چیه؟ اینه که رابطه از تعادل خودش خارج میشه. وقتی کسی که تله استحقاق داره ببینه شما این مدلی باش رفتار میکنی ناراحت میشه، خشمگین میشه، از شما خشمگین میشه، از شما ایراد میگیره و حتی ممکنه از رابطه هم خشمگین بشه. این تنها جایی هستش که ما فرصت اینو داریم که به فرد بگیم بیا بریم پیش یک متخصص. قبل از این به هیچ عنوان قبول نمیکنه با متخصص صحبت کنه و بعد از این هم قبول نخواهد کرد. و خب متاسفانه این تله اونقدری شدید هست که واقعا به یک متخصص نیاز هست. من تلاش کردم خیلی خلاصه در مورد این تله صحبت بکنم و امیدوارم به همین میزان براتون مفید بوده باشه. این تله بسیار شایع هست در خصوصا نسل ما، یعنی افرادی که الان به سن جوانی رسیدن. چرا؟ چون در نسل ما پدر و مادرها به گونه‌ای بودن که خیلی لوس و نازنازی بچه هاشونو بار آوردن، برعکس نسل قبل. اگر سوالی داشتید یا نکته‌ای بود حتما توی قسمت کامنت ها بفرمایید و امیدوارم که همیشه عمیقاً احساس شادمانی بکنید. خدا نگهدارتون.